روز خوش دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریدات بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این مدل بسیار زیبا رو داشته باشیم که حالت گربه‌ای داره. میتونید داخلش مارکراتون رو بریزید، میتونید چیزهای تزیینیتون رو، حتی لوازم آرایشتون رو و یا اینکه حتی به عنوان زیرلیوانی ازش استفاده بکنید. داخل این قرار بدید به این شکل. برای بچه های گلتون ببافید. اگرم همینجوری وارد پیجم شدید، حتما عضو کانالم شد که کلی آموزش های رایگان داخل پیجم دارم. وارد کانالم شدی حتما دکمه سابسکرایب رو فعال کن. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. برای بافت این سبد زیبا من از قلاب شماره 4 دارم استفاده می کنم. ضخامت کامبومم به این شکل بود که من دوتایی می بافم. میام در ابتدای کار یک حلقه جادویی. داخل این حلقه جادویی رو من باید با 7 تا پایه کوتاه پر کنم. پس یه تک زنجیره میزنم، میام همینجا یک پایه، دو پایه، سه پایه، 4 تا 7 پایه کوتاه. خب من 7 پایه کوتاه رو زدم، نخم رو به این شکل میکشم و حالا میام برای این اولی بدون اینکه زنجیره بزنم یا بس میخوام رج 2 رو شروع بکنم. پس میام اینجا یک پایه کوتاه میزنم و مارکر میذارم که اول رج رو گم نکنم. داخل هر پایه ما باید 2 تا ببافیم. پس دوباره میرم داخل همین پایه و میبافم. دوباره میرم داخل پایه بعدی و 2 تا میبافم. در این رج تعداد پایه های من به 14 تا میرسه، چون داخل هر خونه دارم 2 تا میبافم. پس به این شکل ادامه میدم. رسیدم به انتهای رج، مارکر رو بر میدارم. برای رج 3 طبق قانون گردبافی میام پایه اول رو به صورت تک میبافم، مارکر رو میذارم، بعدی رو 2 تا میبافم، 1 و 2. دوباره یه دونه پایه، بعدی 2 تا، دوباره یه دونه پایه، بعدی 2 تا. به این شکل ادامه میدم و در انتهای رج تعداد دونه های من به 21 میرسه. به انتهای رج رسیدم. اگر کار رو درست انجام بدین در رج آخر، پایه آخر باید 2 تا پایه داشته باشید. مارکر رو برمیدارم، میخوام رج 4 رو شروع بکنم. رج 4 این بار باید 2 تا ببافم. چون رجم زوج هستش میام اولین، چون 2 تقسیم بر 2 کنیم میشه 1، یعنی من اینجا یه دونه میبافم، افزایش، بعد 2 تا افزایش، انتهای کار با 1 دونه این قسمت که تکمیل میشه 2 تا. پس در رج‌های زوج به این شکله، یعنی رج 4 تقسیم بر 2 میشه 2، 2 تا میبافم، افزایش، اون وقت 4 تا رو شروع میکنم و در انتهای کار 2 تا دونه که با این 2 تای اول میشه 4 تا. و به همین ترتیب رج‌های زوج به این شکل بافته میشه. مثلا 6 تقسیم بر 2 میشه 3، یعنی اول 3 تا میبافم، افزایش، بعد میام 6 تا رو میبافم و در انتهای کار با 3 تا تموم میشه. ببینید الان باز پس باید 2 تا ببافم، الان یه دونه میبافم، مارکر رو میذارم. در گردبافی به این شکله. برای اینکه یک دایره منظم داشته باشیم رج‌های زوج این کار رو انجام میدیم. میام تو بعدی 2 تا میبافم، دوباره میام این بار 2 تا به صورت تکی روی هر پایه میبافم، بعدی رو 2 تا میبافم، دوباره میام روی بعدی 1، بعدی 2 و بعد 2
دوتا میبافم. به این ترتیب ادامه میدم، بهتون نشون میدم این قسمت رو. و در این قسمت پایه های من تعدادش به 28 تا میرسه. خب ببینید اینجا من افزایش رو انجام بدم. این یه دونه آخر رو میبافم به صورت تک که با این یه دونه میشه دوتا این قسمت. حالا رج 5 رو میخوام شروع کنم. 3 تا این بار به صورت تک میبافم و بعد افزایش رو انجام میدم. پس این میشه اولی، دومی و سومی. بعدی رو دوتا، 1 و 2. دوباره 1 2 3. 3 تا به صورت تک و بعدی دوتا. به همین ترتیب ادامه میدم و در این رشت تعداد پایه های من به 35 تا میرسه. در رج 6 حالا باید 4 تا ببافم. 4 زوج تقسیم بر 2 کنم میشه 2. پس 2 تا رو من به این شکل میبافم. 1 مارکر رو میذارم، 2 و بعدی افزایش 2 تا میبافم. دوباره میام این بار 4 تا، 1 2 3 و 4 و حالا 2 تا میبافم. 1 و 2. دوباره 4 تا میبافم. 1 2 3 و 4 و حالا 2 تا میبافم و تا انتها به همین شکل ادامه میدم و تعداد پایه های من در این رج به 42 تا میرسه. خب اگر کار رو درست انجام داده باشین، ببینید این قسمت که وی تشکیل شد، حالا میام 2 تا پایه کوتاه دیگه میبافم و به این شکل این رج هم تموم شد. رج بعد این بار باید 5 تا به صورت تک ببافم، یعنی در واقع رج 7. پس میام به صورت تک 1 2 میام اینجا مارکر رو میذارم، 3 4 و 5. 5 تا رو به صورت تک میبافم، بعدی افزایش میشه 2 تا. دوباره 1 پایه، 2 پایه، 3 پایه، 4 و 5 و حالا 2 تا میبافم. به همین ترتیب ادامه پیدا میکنه و تعداد پایه های من در این رج به 49 تا میرسه. رج 8 مارکر رو بر میدارم. این بار باید 6 تا ببافم. 6 زوج تقسیم بر 2 میشه 3 تا. پس 3 تا اول میبافم، مارکر رو میذارم، 1 2 و 3 و حالا 2 تا میبافم. دوباره 1 2 3 4 5 و 6. 6 تا میبافم و حالا 2 تا. به همین ترتیب ادامه میدم و در این رج تعداد پایه های من به 56 تا میرسه. در این رج ببینید انتهای کار 3 تا پایه کوتاه میمونه.
شکل. حالا رج 9 و 10 رو فقط ساده بافی میکنم، یعنی روی هر پایه من یه دونه میبافم. پس رج 9 و 10 ساده بافی. روی این 56 پایه هر کدوم یک پایه میبافم به این شکل. پس به این حالت تا انتهای رج میبافم. 2 رج به این شکل. خب بچه ها، من بافت رو ادامه دادم. من به جای 2 رج 3 رج بافتم و حالا به این شکل شد، یعنی این قسمت گردی میفته داخل و این قسمت پشته. و این رو بهتون بگم، شما این گردی رو میتونید بزرگتر ببافید، یعنی 7 تا دوباره ببافید، افزایش رو انجام بدید، بعد برید 8 تا ببافید و به این شکل این دایره بزرگتر میشه. حتی میتونید این مقدار رو هم باز افزایش بدین، بیشتر ببافید ارتفاع کار. ولی من همین بعد با دستتون به همین شکل بدید به این حالت. بریم گوشش رو ببافیم. برای بافت گوشش میام یک حلقه جادویی میزنم، یه تک زنجیره داخل این حلقه جادویی رو با 6 تا پایه کوتاه پر میکنم. 1 2 3 4 5 و 6. نخم رو میکشم و میام به اولین پایه بس میزنم و یه تک زنجیره. میام یک پایه رو به صورت ساده میبافم، پایه بعدی افزایش. دوباره میام یک پایه رو میبافم، پایه بعدی افزایش. در واقع 6 تای من تبدیل به 9 تا میشه. دوباره یک پایه و افزایش. به این شکل میام بس میزنم و این رج، یعنی در واقع رج 3، میام روی هر پایه یک پایه میبافم. در واقع ساده بافی روی 9 تا پایه کوتاهی که الان در این رج دارم. به این شکل بافت رو دور تا دور به صورت ساده میبافم. در این رج میام یه تک زنجیره میزنم. حالا 2 تا پایه کوتاه میبافم به صورت تک، روی بعدی افزایش 2 تا میبافم. دوباره میام روی بعدی 2 تا به صورت تک میبافم و روی بعدی افزایش. و به این ترتیب تعداد پایه های من در این رج به 12 تا میرسه. حالا در این رج آخر گوشمون میشه. من میام یه تک زنجیره، این بار 3 تا پایه کوتاه به صورت تک میبافم. 1 2 و 3 و بعد 2 تا. دوباره 1 2 و 3 و حالا 2 تا. در این رج تعداد پایه های من به 15 تا میرسه. 2 تا من برای گوشش بافتم. برای بافت دومشم من میام یه حلقه جادویی، داخل این حلقه جادویی رو با 6 تا پایه کوتاه پر میکنم. یه تک زنجیره میبافم. 1 2 3 4 5 و 6 و حالا نخم رو میکشم. به این حالت میام
به ابتدا وصل میکنم. دوباره همین 6 تا رو میبافم. 11 رج من این 6 تا پایه کوتاه رو میبافم. پس این الان دومین رجم. به همین ترتیب ادامه میدم تا 11 رج. خب ببینید من 11 رج بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. حالا داخلش رو و نخم رو یه مقداری بلند گرفتم به خاطر دوخت روی سبد. حالا میام یه مفتول رو به این شکل للا میکنم و میذارم داخل این قسمت به اندازه خود سایز دوم که بتونم خم و راستش بکنم و بعد با ویسکوز داخلش رو یه مقداری پر میکنم. پس پر میکنم و برمیگردم. خب ببینید من دوخت دومش رو انجام دادم. حالا یه گوشش رو میخوام انجام بدم. ببینید میام اینجا، یکی بذارم اینجا، یکی اینجا. پس میام از این قسمت این دوبرش رو نخ در میارم و میام این داخل این گندمی به این شکل. حالا میام روی بعدی به این شکل میگیرم و میام گندمی بعدی. دوباره میام روی گندمی بعدی دوتا رو با هم میگیرم و به این شکل دوخت میزنم. به این ترتیب دوختم رو انجام میدم. اون یکی رو به همین شکل و کار من دوختش تموم میشه.